سلام به همگی. تو این جلسه آموزشی میخوام طرز تهیه پاش رو به شما آموزش بدم که ایشالله مورد توجه همگی قرار بگیره. ابتدا شکر و روغن مایه رو در میکسر میبندیم. ابتدا با دنده دور تند و بعد از اینکه سفید شد با دنده متوسط یعنی دنده دو میذاریم تا میکسر بزنه و پوکش کنه. قشنگ باید تخم مرغ پاتیل رو پرش کنه. در مدت زمانی که دستگاه ما تخم مرغ و شکر رو داره آماده میکنه، کشمشمون رو در داخل آب ولر یه ذره از ولر داغ‌تر خیس میکنیم. تقریبا حول و حوش 10 دقیقه خیسش میکنیم تا کشمشامون از حالت خشکی در بیاد و یه حالت پفکی به خودش بگیره. هم کشمشو با آب ولر یه ذره از آب ولر داغ‌تر شستشو میدیم و هم 10 دقیقه داخل آب ولر میذاریم میمونه تا حالت پفکی به خودش بگیره. حالا 10 دقیقه اجازه میدیم تا کشمشامون قشنگ خیس بکنه. مایمون تقریبا سفید رنگ شد. میندازیم دور متوسط دستگاه دنده دو تا قشنگ پف کنه بیاد بالا. مایمون تقریبا حاضر شده و میبریم که خالیش کنیم. آردش رو از قبل علف کردیم، پکن پودرش رو به آردش اضافه کردیم. طعم دهنده که توی فاش استفاده میکنیم سلیقه‌ایه. بعضی وانیل استفاده میکنن، من اسانس پرتقال استفاده میکنم و به نظر من اسانس پرتقال گزینه خوب و جنس رو خیلی خوشخوراک میکنه. آردش رو کم کم اضافه میکنی، همزمان باید مخلوط بشه. روغن مایه هم بهش اضافه میکنی.
بعد پاک کن میندازیم، خمیر رو قشنگ زیر رو میکنیم تا کل مواد با هم قشنگ مخلوط بشه. همیشه به خاطر جلوگیری از تصفیه شدن خمیر، روغن مایه رو آخر سر از همه بعد آرد یعنی اضافه کنیم. ما دیسامون رو از قبل حاضر کردیم، دیسای کارگاهی دورش رو چرب کردیم و وسطش هم یک کاغذ انداختیم. دیسامون رو پر میکنیم. کشمشمون که خیس کرده بودیم توی آبکش میذاریم، آبش میره. بعد اینکه آبش کاملا خالی شد با گردو مخلوط میکنیم و روی موادمون میپاشیم. این مواد ما به 5 تا دیست جواب میده و به خاطر همون ما کشمش و گردومون رو وقتی قاطی کردیم به 5 قسمت تقسیم میکنیم و هر قسمت رو به روی یکی از اینا میپاشیم. و بعد از اینکه دیسامون روی جنسمون رو پاشیدیم، ما بقیه خمیر رو به صورت خیلی لایه نازک روی کشمشامون اضافه میکنیم که در داخل فر کشمش و گردوهامون سوخته نشه. دوستان در نظر داشته باشین اگه کشمش و گردو رو با خود مواد قاطی کنیم و مخلوط داخل دیسامون همزمان با هم بریزیم، اون موقع کشمش و گردو چون وزن سنگینی نسبت به مایع داره ته‌نشین میشه و همشون کف دیس جمع میشن. به خاطر همون اول مایع رو میریزیم، بعد کشمش و گردو رو میریزیم، بعد روشو با یه لایه نازک میگیریم. حالا مایعمون حاضره واسه رفتن به فر. دمای فر که از قبل حاضر شده 180 45 دقیقه میباشه، یعنی طول مدت 40 الی 45 دقیقه پختش تمام میشه. میریم که با هم بندازیم داخل فر. پاشامون هم از فر در اومد. یه شب توی یخچال استراحت میدیم، فردا رو کاری و برش. طرز برش دادن پاش مربا با گلاب شل شده.
نون ویفس، دوباره مربای شل شده با گلاب، توجه داشته باشیم مربا رو خیلی نازک میکشیم. دوباره نون ویفر، آماده برش. بغلاشو میگیریم تا تمیز بشه.